الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، همشهریان کابل، امروز میفهمم که روز سختی را سپری کردین و روزهای سختی هم بالای شما گذشت و بالای همه مردم افغانستان در هفته‌های گذشته. در شرایط فعلی فقط چیزی که از شما میخوایم همیست که انشالله خدا توفیقتان بده که آرامش خدا حفظ کنین. از نیروهای دفاعی امنیتی میخوایم که در تامین امنیت همکاری کنن. از نیروهای حرکت طالبان میخوایم که بدون وارد شدن به شهر مجال بدن به صحبت ها که دوام وضعیت یا خدا نخواسته برهم خوردن وضعیت امنیتی باعث تلفات مردم، باعث خسارت به مردم نشه. باعث یک شهروند این کشور و باعث رئیس شورای عالی مصالحه ملی همین آرزویم است و ای که رئیس جمهور پیشین افغانستان را ترک کرد و کشور و ملت در توی یک حالت قرار داد. خداوند امرایش محاسبه میکنه و مردم افغانستان هم قضاوت خدا خواد کرده. بازم صبر و حوصله‌مندی براتان استعداد دارم، توفیق براتان استعداد دارم و خداوند کمکتان کنه، یاریتان کنه که این شب و روز سخت انشالله سپری شوه و یک راهی برای مردم افغانستان و برای زندگی صلح‌آمیز مردم افغانستان پیدا شد.